به نام خالق هستی چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل 6. اردک‌ها برای چه کسی کار می‌کنند؟ مقصود نشانه گذاری اردک‌های واقعی و کاربردی که برای کشاورز کار می‌کنند نیست. تعداد آنها زیاد است و بیشتر اردک‌های کشاورز برای هدف سودمندی خدمت رسانی می‌کنند. خیلی واقع گرایانه نیست اگر بپرسم هر بار که اردک مالی خود را می‌بینید از خود بپرسید این اردک برای چه کسی کار می‌کند؟ من یا کشاورز؟ آیا این اردک مرا به آزادی مالی می‌برد یا کشتارگاه؟ اطلاعات با کیفیت. بعد از تجربه‌ام با فروشنده سهام متقابل در سال 1965 پدر پولدار به من گفت بهترین سرمایه گذاران به دنبال بهترین اطلاعات هستند و بهترین اطلاعات مالی قابل خواندن نیستند. باید آنها را جستجو کنیم. امروزه من به طور مداوم از کیفیت اطلاعات مطبوعاتی که میخوانم آگاه هستم. من نگاه مختصری به تیترهای مجله پولی که در قفسه کنار صندوق سوپرمارکت قرار دارد میاندازم. وقتی در صف صندوق میایستم یکی از آنها را برمیدارم و مرور میکنم. گاهی اوقات بعضی از مقالاتش توجه من را جلب میکند. حتی اگر مقاله جالبی باشد. همیشه از آگهی دهندگانشان باخبر هستم و این حقیقت را میدانم که بیشتر نویسندگان شاید خوب آموزش دیده باشند اما الزاماً از لحاظ مالی موفق نیستند. همچنین اگر مطبوعات توسط کشاورز پشتیبانی شوند خواهیم پرسید هدف بازار و آمارگیری مطبوعات را چه کسی ارزیابی می کند؟ خیلی از مطبوعات مالی معروف به دنبال آموزش دیده های خوب، مشاغل پردرآمد با کمترین آموزش مالی رسمی که زمان کمی هم دارد و در نتیجه در سهام متقابل سرمایه گذاری می کند هستند. این بالاترین سطحی است که مطبوعات مالی می روند. کشاورزان عاشق این نوع از سرمایه گذاران هستند و برای همین مطبوعات خود را دارند. خیلی از مجلات پول ابزار کشاورز برای یافتن اردک‌های تازه هستند. نکته این است که اگر می‌خواهید موفقیت مالی بیشتری داشته باشید باید در اطلاعات مالی خود کنکاش کنید زیرا خیلی از بهترین مطبوعات مالی در سوپرمارکت ها و کتاب فروشی ها یافت نمی‌شوند. مراقب باشید چه کسی را به داخل ذهن خود دعوت می کنید. درسی که در سال 1965 آموختم این بود که باید مراقب کسی که به ذهنم دعوت می کنم باشم. پدر پولدار گفت ما حتما درهای خانه‌مان به دلیلی قفل می‌گذاریم. شما باید بر روی درب ورودی مغزتان را هم به همین دلیل قفل قرار دهید. امروز وقتی روزنامه یا مجله تجارت می‌خوانم و شبکه اخبار مالی تلویزیون را تماشا می‌کنم اطلاعاتی که انتخاب می‌کنم تا به اعماق مغزم برود از جانب سرمایه گذاران موفق و ثروتمند است نه روزنامه نگار کارمند که تمام درآمدشان از روزنامه نگاری است. حتی اگر بخواهم سرمایه گذاری سنگینی در املاک و بازرگانی انجام دهم مایلم از سرمایه گذارانی که در املاک دستی داشته اند آموزش ببینم. کسانی که به ذهنم دعوت می کنم مثل وارون بافت، جیمز ران و سایرین هستند. من مجله وال استریت را می خوانم چون سرسخت ترین است و بارونز را می خوانم چون خشن ترین است. از مطالعه اکونومیست، بیزینس، فوربس برای بروز بودن با گرایشات تجارت‌های بزرگ لذت می‌برم.
برای اخبار املاک اطلاعاتم را در گزارشات بازار که توسط شرکت‌های تجاری املاک به دست می‌آید می‌گیریم. خیلی از این گزارشات مجانی و سرشار از اطلاعات راجع به گرایشات و چالش‌های در پیش روی سرمایه گذاران حرفه‌ای است. برای اطلاعات افراطی و خاص‌تر حق اشتراک چند خبرنامه سرمایه گذاری را دارم. اگرچه برخی از آنها با صدای کوواک یک اردک نوشته شده، ولی چیزهایی از عقیده نادرست و اطلاعات مبهم آنها یاد می‌گیرم. بدون هیچ منظوری آنچه می‌خوانم را به شما پیشنهاد می‌دهم. نکته مهم تمام اینها تشویق شما برای جستجوی فعال اطلاعات مالی با کیفیت بالاست. بزرگترین سرمایه شما مغزتان است و باید یک قفل بر روی درب ورودی آن قرار دهید. خلاصه اطلاعات مالی: وقتی اطلاعات مالی به دقت بررسی شده را قبول می کنید، فقط مربع گردش نقدی را به یاد آورید. مطبوعات و برنامه ریزی هایی توسط افراد ای و اس برای سایر افراد ای و اس وجود دارد. بیشتر مجله های پول معروف و همچنین اغلب متخصصین پول مشهور که صاحب ایستگاه ها و برنامه های رادیویی یا تلویزیونی شخصی می باشند در این طبقه بندی قرار دارند. بیشتر مقالات روزنامه ها در مورد پول و سرمایه گذاری در این بخش هستند. مطبوعات و برنامه هایی هستند که توسط افراد ای و اس در مورد افراد بی و آی نوشته می شود. مطبوعاتی مثل مجله وال استریت، فوربس و بارونز متعلق به این دسته هستند. مطبوعاتی وجود دارد که توسط افراد بی و آی برای سایر اشخاص بی و آی یا کسانی که تلاش می کنند در این دسته باشند نوشته می شود. وارون بافت یک گزارش سالانه دارد که توسط خیلی از مردم خوانده می شود. شما می توانید عالی ترین اطلاعات املاک را از شرکت‌های تجاری دلال املاک کسب کنید. اطلاعاتی که بیشتر نمایندگی‌های املاک محلی از آن بیخبرند. خبرهای تخصصی و تکنیکی هم هستند که توسط افراد واقعی بی و آی نوشته می شوند. می خواهم بگویم سری کتاب‌های پدر پولدار و سایر تولیدات پدر پولدار در این دسته قرار دارند. برنامه‌های تلویزیونی و رادیویی زیادی نمی‌شناسم که توسط افراد بی و آی برای سایر اشخاص بی و آی تولید شده باشد که البته مورد نیاز است. دنبال مشاوره خوب باشید. یکی از جوابهای من به کسانی که می‌خواهند بدانند کجا $10,000 سرمایه گذاری کنند این است که کمی از پولشان را صرف مطبوعات مالی با کیفیت کنند و آنها با دقت بخوانند. اگر نمی‌خواهید اطلاعات مالی خود را بروز کنید، پس توصیه می‌کنم حتما پولتان را در بانک نگه دارید. مشاوره هایی از طرف بازنده ها: یکی از بدترین منابع اطلاعات مالی از بازنده ها می آید که همه جا هستند. برای مثال وقتی یک درس ساده در مورد سرمایه گذاری می دادم، یک نفر دستش را بلند کرد و خواست صحبت کند. او گفت املاک سرمایه گذاری بدی است. پرسیدم چرا این را میگویید؟ پاسخ داد یکی از همکارانم در یک مجتمع آپارتمانی سرمایه گذاری کرده و به جای دریافت سود پولش را از دست داده است. پرسیدم چطور پولش را از دست داد؟ جواب داد خب اول از همه پول زیادی سرمایه گذاری کرد. پول کافی برایش باقی نماند و نتوانست سرمایه گذاریش را کامل کند چون پرداخت وام او خیلی سنگین است. نتوانست پول اجاره کافی برای باز پرداخت وام جمع آوری کند.
گفتم خب این اصلا خوب نیست. وی ادامه داد این قضیه بدتر هم شد. اجاره را زیاد کرد و مستاجر خانه را تخلیه کرد. مستاجر جدید ساکن شد. واحد را خراب کرد و اجاره نداد. در نتیجه او مجبور شد مستاجر را بیرون کند. دوستم اکنون میخواهد واحد را بفروشد، ولی هیچ کس پولی که او میخواهد را نمیپردازد، زیرا آپارتمان خراب شده است. او هم نمیخواهد پول بیشتری برای تعمیر خانه بپردازد و به قیمت کم هم آپارتمان را نمیفروشد، چون اجاره را نگرفته پول بیشتری از دست داد. به من گفت هرگز در املاک دوباره سرمایه گذاری نمی کند. برای همین می گویم سرمایه گذاری در املاک بد است. قدرتمندتر از این حرفا باشید. این مثالی از گرفتن مشاوره از یک بازنده می باشد. مهم نیست که سرمایه گذاری در چه چیز باشد، سهام، املاک یا بازرگانی. هر کدام از این زمینه ها افراد ورشکسته‌ای دارد که مشاوره سرمایه گذاری می کنند. یکی از اولین دلایلی که مردم سرمایه گذار موفقی نمی شوند به خاطر مشاوره گرفتن از بازنده هاست. از ورودی ذهنتان مراقبت کنید. در شروع این فصل من اهمیت آزادی بیان و مطبوعات را شرح دادم. این آزادی ها همچنین به بازنده ها و کسانی که از باختن می ترسند نیز مربوط می شود. بنابراین کسانی که از باخت می ترسند اخبار مربوط به بازنده ها را پخش می کنند. قبل از اینکه پیش برویم بگذارید روشن کنم که بر علیه بازنده ها نیستم. من زمان زیادی را در زندگی از دست دادم. در حقیقت اغلب مردم را تشویق می کنم زمان بیشتری صرف کنند تا بیشتر بیاموزند. بالاتر از همه این که ما از اشتباهاتمان درس می‌گیریم. متاسفانه اکثر بازنده ها دیگران را به خاطر اشتباهات خود سرزنش می‌کنند و از آن درس نمی‌گیرند. بالاتر از همه اینها، این بازنده ها اغلب به خاطر نداشتن موفقیت روی دیگران تأثیر منفی می‌گذارند. یکی از دلایل مهم محافظت از ذهن این است که این بازنده ها همه جا هستند. وقتی کسی را می بینم که در مسائل مالی تقلا می کند، از او می پرسم به چه کسانی نزدیک است و رفتارشان با پول، سرمایه گذاری و موفقیت چگونه می باشد. بیشتر اوقات این اشخاص از کسانی که پول باخته اند یا ورشکسته شده اند راهنمایی می‌گیرند. این افراد به جای اینکه صادق باشند و ترس و مسئولیتشان را برای این شکست قبول کنند، اغلب غرغر می‌کنند، انتقاد می‌کنند، ناراحت هستند و اخبار بد را به تمام جاها پخش می‌کنند. دقیقاً مثل یک ویروس، حق پخش اخبار بد یا دروغ راجع به احساس واقعی یا سرزنش دیگران برای نداشتن موفقیت یا انتقاد از کسانی که موفق هستند حقوقی می باشد که اصلاحیه اول قانون اساسی یعنی آزادی بیان به آنها بخشیده است. کسب و کار خانوادگی. خانواده ها بزرگترین منابع اطلاعات نادرست مالی، فریب ها، قدرت ها، تقلاها و دروغ ها هستند. برخی از بیانات منفی که شنیدم را در زیر آوردم. میخواهم سرمایه گذاری شروع کنم ولی همسرم موافق نیست. او میگوید خیلی ریسک پذیر است. میخواهم کارم را متوقف کنم و تجارت خود را شروع کنم، ولی پدرم اصرار میکند کارم را حفظ کنم. او میگوید حقوق کم بهتر از نداشتن هیچ حقوقی میباشد. خانواده من فکر میکنن من دیوانه‌ام. برای حفظ آرامش خانواده ترجیح میدهم هیچ کاری نکنم. بزرگترین دروغ. بزرگترین درس زندگیم را در ویتنام گرفتم. قبلا هم راجع به این موضوع نوشتم.
از آنجایی که این درس در تمام ابعاد زندگی کاربرد دارد، گفتن دوباره آن مفید است. یک روز صبح زود من و کمک خلبانم به سمت منطقه دشمن پرواز می کردیم. ما هلیکوپتر مسلحی داشتیم که با هلیکوپترهای ترابری اسکورت شده بود و به سمت منطقه جنگی در حرکت بود. ناگهان توانستیم سربازان دشمن را ببینیم که به سمت ما شلیک می کردند. من به عنوان یک خلبان تازه کار دچار وحشت زیادی شدم. کنترل هلیکوپتر را از دست دادم. ترسم از مرگ بیشتر از پرواز کردن بود. به نظر می آمد قدرت مبارزه کردنم را از دست داده بودم. کمک خلبان به کلاه من ضربه زد و آن را انداخت. بنابراین چشم در چشم همدیگر را دیدیم. او گفت ستوان، میدانی مشکل این شغل چیست؟ من سری تکان دادم و گفتم نه. پاسخ داد مشکل این شغل این است که شانس دوم نداری. یا ما میبریم یا آن تانک روی زمین به پیروزی میرسد و فقط یکی از ما امروز سالم به خانه برمیگردیم. در گرماگرم جنگ و ترس و وحشت می توانستم صدای کمک خلبان را به وضوح بشنوم. او قبل از من اینجا بوده است. من خودم می دانستم وحشت زده شده بودم و هم او. مغزم مدام به شک، ترس و ناامیدی فکر می کرد. فقط به خودم فکر می کردم، نه 4 مرد جوان دیگری که با من بودند. چه کار باید می کردم؟ کمک خلبان به روشنی گفت مشکل این شغل این است که شانس دوم ندارد. یا می کشی یا کشته می شوی. اگر از مردن بترسی همه ما خواهیم مرد. روی کارت تمرکز کن، نه روی ترس. به بخش برنده درونت گوش بده، نه بخش بازنده. اشکالی ندارد بترسی، ولی نباید بگذاری بخش بازنده بر تو غلبه کند. روی بردن تمرکز کن. ستوان، کارت را بکن و ما را به خانه ببر. روی فشنگ هایی که به سمت ما می آمدند و بردن تمرکز کردم و کارم را به پایان رساندم. نگذارید بازنده پیروز شود. درسی که آن روز گرفتم این بود که درون هر کسی بخش برنده و بازنده وجود دارد. یکی از دلایل اصلی که خیلی از مردم به پتانسیل مالیشان دست پیدا نمی کنند این است که وقتی پای پول وسط می آید بیشتر آنها اجازه می دهند بخش بازنده پیروز شود. حتی امروز من بعد از سالها بالا و پایین رفتن و شکست و پیروزی مالی داشتن هنوز باید با بخش برنده و بازنده درونم مبارزه کنم. روزی تکه زمین ساحلی را بازدید می کردم و می شنیدم بخش بازنده درونم می گوید تو واقعا این زمین را نمی خواهی، خیلی گران است. اگر اقتصاد تغییر کند چه؟ اگر نرخ سود بالا رود چه؟ در نتیجه قیمت ملک پایین می آید. اگر بازار املاک خراب شود تمام سرمایه گذاری های تجاری دیگرت هم بد خواهند شد. مشکلی در وجود بخش بازنده نیست. این بخش نقش مهمی را ایفا می کند. مشکل اکثر آدم ها این است که صدای بازنده تنها صدای ذهنشان است که شنیده می شود. هیچ سخنرانی مجانی وجود ندارد. هیچ اصلاحیه اولیه‌ای وجود ندارد. در مورد مسائل مالی بخش بازنده خیلی از مردم برنده می شوند. بخش بازنده شروع به از دست دادن لحظات می کند و فرد به صدای کسی گوش می دهد که می گوید با آرامش شروع کن، شغل امن و راحتی انتخاب کن و ریسک نکن، از شر وام بدهی خلاص شو. این فکر هوشمندانه است. به نظر من این صدای بخش بازنده است. میدانم صدای خوبی می باشد چون هر روز همه ما آن را می شنویم. درسی که در ویتنام گرفتم این بود که برای چیزی می جنگیدم
من برای آزادی می جنگیدم. یکی از مهمترین آزادی ها آزادی بیان است. آن روز در ویتنام من آزادی بیان را به بخش برنده درونم بخشیدم. بگذارید هم بخش برنده و هم بازنده صحبت کنند. خب چرا آزادی بیان اینقدر مهم است؟ زیرا بیشتر اوقات بزرگترین دروغی است که ما به خودمان میگوییم، مثل نمیتوانم از عهده آن برایم، نمیتوانم این کار را انجام دهم، هرگز ثروتمند نمیشوم، به اندازه کافی باهوش نیستم، خیلی سخت است، هر وقت پول داشتم سرمایه گذاری می کنم، هر وقت زمان زیادی داشتم سرمایه گذاری خواهم کرد. شیرین ترین دروغ کسانی که می‌خواهند رژیم بگیرند این است که رژیم را از فردا شروع می‌کنم. ما در حمایت از اصلاحیه اولیه باید به بخش برنده درونمان آزادی بیان ببخشیم. هم برنده و هم بازنده مهم هستند. هر دو حقوقی دارند و باید شنیده شوند. به نظر من آزادی بیان همین است. یک تمرین. من همیشه به بخش‌های برنده و بازنده درونمان اشاره می‌کنم. در بیشتر موارد رقابت بین برنده و بازنده اولین دلیل موفقیت و شکست در زندگی هر کسی است. گاهی از مردم می‌خواهم راجع به زمانی که بخش بازنده بخش برنده را شکست می‌دهد بنویسند. خیلی از این داستان‌ها پرشور و خنده‌دار است. باور دارم همه ما وقتی از پس یک معامله بزرگ برمی‌آییم یا شانس بزرگی به دست می‌آوریم داستانی داریم که در آن بازنده صحبت نکرده است. تمرینی که شاید بخواهید انجام دهید این است که یک توضیح کامل از زمانی که با خودتان راجع به شکست صحبت می کنید بنویسید. سپس زمانی برای تحلیل افکار و ترس‌هایی که باعث می شود با خودتان این گونه صحبت کنید اختصاص دهید. یکی از داستان‌های من داستان‌های زیادی از برنده شدن بخش بازنده درونم دارم. یکی از آنها مربوط به وقتی است که می‌خواستم آپارتمان ارزانی در یک ساختمان بزرگ در سال 1973 بخرم. من به جای خرید ملک $48,000 در قسمت رو به اقیانوس ساختمان همان واحد را در سمت رو به کوهستان به قیمت $34,000 خریدم. 3 سال بعد بازار املاک توسعه عظیمی یافت که انتظارش را داشتم. هر دو واحد گران شد. واحد رو به اقیانوس حدود $150,000 و واحد رو به کوهستان حدود $70,000 فروش رفت. اگر حساب کنید می‌فهمید واحد رو به کوهستان خیلی گرانتر تمام شد. تفاوت $14,000 در قیمت خرید برای من فقط $1,400 تمام می شد، چون بانک فقط 10% قیمت را می خواست. از آن $1,400 اضافی می توانستم $100,000 سود کسب کنم، ولی $14,000 پس انداز کردم و $65,000 از دست دادم و $35,000 به دست آوردم. درسی که از این تجربه گرفتم این بود که اول به ارزش هر چیز توجه کنم، نه به قیمت آن. امروز وقتی تصمیمات مالی میگیرم همیشه آن معامله را به یاد میآورم. همیشه به خودم میگویم بخش بازنده برد، چون فرد بی ارزش درونم شروع به صحبت کردن کرد. درس پرارزش دیگری که گرفتم این بود که بخش بازنده من وقتی میترسم یا شک دارم صدای بلندتری پیدا می کند. امروز هر وقت بخش بازنده شروع به صحبت می کند باید به دنبال مشاوره های بخش برنده باشم. اگرچه نتوانستم در آن سرمایه گذاری پول خوبی به دست آورم، ولی درس هایی گرفتم که قیمت ندارد. این
یکی از تجربه های زیاد من از شکست بخش برنده توسط بخش بازنده درونم است. آنچه مهم است یاد گرفتن این درس هاست. وقتی به جای سرزنش دیگران برای شکست هایمان از بخش بازنده خود درس بگیریم، برای مدیریت اطلاعاتمان مسئول تر می شویم. اگر بتوانید این کار را انجام دهید، قسمت برنده درونتان همیشه پیروز خواهد شد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.